عشق مامان. اگه گفتی میخوایم بریم کجا؟ میخوایم بریم کوه. دیروز که میگفتی ماما منو ببر کوه، ماما منو ببر کوه. الان میخوام دختر خوشگلم رو ببرم کوه. دختر قشنگه. این وسیله ها مامانی رو ندید. آها اینجا چایی. باید چایی بگیریم. بسته چایی باید قندم بذاریم. صدا نیده است. تو چقدر خوشگلی مامانی. من تو رو خیلی دوست دارم. اینم سفره. این این دیگه چی میخوای مامان؟ دوری رم بذاری، کبریت هم میذاری. خودت ببری مامان جان. سرت سنگین نیست ولی یکم زرده. برو زندگی مامان. کفشاتو بپوش. بیا باشو. کفشاتو بپوش. چای خراب شد؟ خرابش کرد. دیشب خوش گذشت به مامان؟ خونه مامان جون؟ پشت تا بریم. خب؟ مامانش بود کاکا بود. از کنار برو عزیزم. برو عشقم. از کنار برو. میتونی بیاریش؟ نه واستا مامانی اینو ببره. اپراتور میارش بده. اما اپراتور میارش. از کنار. آره خطرناکه.
حالا برمی‌دارم. Tanrıcığım. Az yaşımızda rahat edelim. فیروز روح بسته یا بیشتر بنا وازونه چه کنم؟ بادنجون هم آوردم ما بیا خدا دوش خودتونه تمام چه دارم شو که نمیگم دیگه چند من قابل ما آوردم باز حالا سرم یارم شروع نشه تمیز نیست به تو شما همین مایت ها مازش نه من یه سور کنی ها Herkes kurtayı seni versin yani. همینجوری برو بیا اینجوری نه نگاه کن از اینا مثل من نگاه من کن از اینجا بیا برو برو همینجوری برو آفرین حالا برده همینو بیا حالا برده آفرین زینب جریقه نیمه این قیمتی زینب جریقه نیمه تا گمانی نیمه واسه بگی ما بریم و تفریح کنم بگردیم جریقه نیمه تا بیان گمانی کباب زیاده کنیم به نظرم نه؟ داری آدم مانده سرعت سنه جا بزنمو برید تی دونی ما پارا باچ دایی باسی ایچنو مثلا ایری باسی درست ایچنو چما تو پنه اون سپار راسو شوکو منه خاطر وقت آسیبو بیا ای بود گوشه این آنسی ای بود گوشه این تنک سرعت درست ایشا سیکی بگو بیایی مثلا تیوی درسته
مثلا یه با شکلی یه بدل دیدنی بیمه تلفنی بو اونه نبید دست در نکنه. نمیتونم برم با خواه خواست بتا خوبه حالا خوبه. خانم چه سلامتی خوبه؟ خوبی سلامتی ها پس بیام ایدین دوش بردم کم نه والا حالا حالا چقدر باواسه چند روز باواسه یه ماه به نظرم با رو واسه که بستگی داره و موادی که مصرف کنم انرژی تو چه فهمتی موادی زنی و الان یه در روزی هست نیفهمیم باز پوزی فهمتی ها بردیم لیلا هم مصادش کرده بی نه والا همون موقع که رفت شدیم زندان ها؟ عجیب که چند نفر باش تزریق کردم بعد اومه خود رو سره هم نترستم ممکنه مواد سفیدی کشید حالا تازه من خدا شید خواه فعلا بردیم کن اگه سی بچه هم که میتونم بینه بیام یعنی باش حامله ای؟ نه بدتر مثلا تو برا تو بابا انا من الفاصل هلا برا تو برا خسته نباشی بعد از این همه هیاهویی که داشتم آدم بیا و کوی غذای خوش درست کنه راحت میشنه خیلی خوب واقعا این چند وقت خیلی سختی کشیامو سلامتی قربونت ها یادگو نازنی؟ دل ناخواسته به هم خودم میخواستم ولی دل شد به یکم گرفتاری سیمون پیشومه ایدی معتاد بیای غذایلی که سر لیلا پیشومه بچه ما خوزی ناخواسته یعنی نخواستم مثلا یه دفعه هم آزمایش بیام که مثلا کار اطلاع انجام بیام دیام حامله یا بعد ولا تا شهر کردم رم خواستم سفرش کنم نه دی کار نکه هلا یه جردن خود عادیه نه دیه هلا یا علی ماما پاش اشکال نداره پاش اشکال نداره پاش هلا چه دوبی دی کار نکه بنا یه جردن نه ده اتفاقا رای بیام شهر کردی کار کنم خب هر کاری که با خون کلنجارم دو تا چهار تا که آنگام طوری نیست بلی کار انجام گار نترستم نه با جردن شکنی جردن یه جونی نخه بگیریم اگه قلبش هم تشکیل نیوبی این خیالم نبیگم مثلا یه نطفه بیشتر نیست ولی چون قلبش تشکیل نه با بخواستی هلا که دوبی هند کار نکه یکم مشکلات هم زیاده بیانده کار با بسیاره با قرآن بعد از اون همه مدت این مامان نکن عزیزم اینجوری خاک میریزه توی امروز اولین روزیه که با آرامش نشستم مثلا به کوهی دارم غذای پسان میکنم همش گرفتاری همش بس همش این یه چیز عجیبی بود لیلان نه بالا اطلاقش ندا ایدین فعلا بردیم به کم ها یه 2 روزه بردیمش ولی به خاطر همین بچه هم که بابی انگار خیلی خوشحال بی که مثلا ما حامله هم به خاطر همین بچه هم که بابی به نظرم واسه همون رو حالا تا بینیم خدا چی کنم ولی خون خیلی نگران بیام
نگران آینده و چمبیان آدم واسه که بزرگ او بفهمه باش معتاده خیلی بده خیلی بده سیهبیا گم برم ایدی کمپ ترکش بیام لیلا هم خیلی بد جنس بزرگ آورد ایدی بدبخت یوم گولش زیگ قبلا ایدی تصادف انجام داده بید رومگو پیاکو مرد از صورت که اصلا پیان نمرده بیاد پیا زنده بی تمام رای خانواده جزئی بهشون حلالیت تلفن تا واسه ایدی تازه فهمی لیلا چه بلایی سرش آورده اینقدر سخت بود ببین کسی نبشتم اونو با آنتینا رو چیزا یزون حالا بری خواهی بسه؟ حالا اصلا بشه خورم اینو چند بردن تو نه؟ ها بکن پیدا اونو بیارم نه بکن باید شما خیلی سومت پانده بوزینه اسلام جمعی ما پیروزیده اخه برکونه بزنی نزنی؟ نه شبیه که خب بیا تا برم نماینده سابق مردم نماینده چدوته آقا سختی با میری سیخان با میری اینو بابا میدا با میره بابا دست داغا چی شده کی برای سیمانه بازی دیگه تمام کارت دست تمام داکار جو زیرو عربی زیرو که بالا ما رو تو زاره این داره ما تو جاکاره منزل کارمنده کامرای که مثلا نمونه دنی کامرای فرست نازک دوست دارم که زیر دندان خیلیش کدش کنم دست در نکنم همون پیا بیشه تقونه چیزی که خواست هندو به نخون که زیده ده اصابش آپراتور و موز دیسته نه؟ ولی صبح مثل اعظم هستی صبح مثل اعظم برنامه از صبح لسی بیا تا برم صبح داره فعلا تا اون یکی چه یایی که من از دست میشه پسی بیا خواهد تو کنید جایی خود که باز همون نه یه سیخ همینه خوبیه یاد او برکن رفتن تو اوریزه یادش نبخته نیچه اذیتت که؟ چیزیش برامه باش که دار تا بیاوری نه ماما آسان نبیستن بیاوریش باش نگاهش
همه نازتر نشون خدا چه نازنی هم نازکی بود. ایش. ما عاشق دنبه. برکو کوچیک گرمه نی؟ خون بیو من باکی خب شان دو دار ارفان بیا ارفان اما خسته نه با جاوید ارفان بیا تلفن 10 تا تو جان نازم نومه بودم چه جمع بود؟ سفره نمونه چوده خونه هجومان هونش هم صبح صبح قشنگ می‌کنی خسته شدی تو؟ آره؟ خوش گذشت می؟ مامان باز کن خوش گذشت می تو؟ آره؟ باش یالا مامان خوبی؟ چطوری؟ بریم کیک چشنه؟ آها خوبه؟ خبر؟ چطوری؟ چه خبر؟ بله بابا ماما زنگ ازم جواب نداری رحیم جاد خالی با نازنین اینو برکو درست کردیم خردیم خب جا بدخ بیایی راست وسیله ایارم بش بیا مامان برو رحیم چی کو زنگ زدی؟ یه 2 ساعت پیش چون خاموش بی؟ ها شما بیشتر ممکن جونم باشه ماما الان درست میکنم باش الان درست میکنم برات کنم بسکوت هم میارم کیک هم میارم برات کیک خوشگل میخوام برای کی درست کنم چند روز دیگه تولد زناست آره مامانی چند روز دیگه دخترم 3 سالش میشه نه سورنا تولدش نیست سرانا کیه مامان؟ ما بیا این کوچولو موچولو هم خیلی با چقدر کوچولو خوشگله بود دست در نکنه مامانی بود دست در نکنه اصلا این چند وقت هم بارون نزه چقدر اعصابم خورده نگاه خدا کری برگردانم دخترم میخواد یه خورده کوچلا موچلا دلست میکنی دست بردارش کن خوبی؟ ما ایتالی اونه نمیاری تایی قبل زمانی ها؟ چنم؟ چون میرسم او اول روغنه بیار بفرم بریز من بگم ماما بریز حالا اونم بریزی
کیکه. آره یکم بیاری واسه مامان جون تو کمد. میری؟ اون صابونه هی داره ازت میکنه. دیگه چرا؟ میدونه خالی کن. واقعا؟ من مولتتون نه یه ما. او اگه دوباره میگه که خالی شد. با چه پیره؟ سیمیو بابا بریزونی؟ خب مامان جون داره صحبت میکنه. وقتی مامان جون داره صحبت میکنه هیچ وقت نباید بزنی تو حرفش. باید اجازه بدی حرف مامان جون تموم بشه بعد صحبت کنی. باشه عشقم؟ حالا بذار حرف مامان جون تموم بشه من وقت جواب دخترمو میدم. خب صابون هر روز اذیت میکنه. خب اگه کران اگه خالیش کنی اگه کران اضاف کنی من خود از مخالی اون چکنی اصلا بابا سیمیو به نظرم بعد وقت من مثلا دوش تلم میرسه درازه حالشان خونسه نه سخت سه شکی حرفش بزنه. آنو به ما مثلا خود گرفتاری زیاد دارم. اون تا بگردیم بینیم من یه هونه پیدا نکنیم با هم یه زندگی کنیم. خیلی با هم زنه اون تا بینیم والا یه قای جاریه گرون و بیان. چقدر بده آدم اینقدر زحمت کشه زندگی جمع کنه آخرش باش همیچی خوشم شد اصلا نمیتونه بله آفرین به تو چه دختر تولدت مبارک چند روزی که تولدت مامان؟ 6 ماه دیگه؟ ما بگو 10 روز دیگه تولد. امروز چند شنبه؟ امروز چند ما؟ امروز شنبه دیم 24. آره ما 10 روز دیگه تولد اینو داریم. 24 آبانه تولد کیه؟ تا 24 آبان فکر کنم آقا کیه؟ تولد حاج آقا تولد حاج آقایه تا 24 آبانه خب بزنش تو خب را تو سه آماده بیده کنیم بابام کنم نمیدونم ما بابا کنم ندارم یه صدای دیگه نمی‌کنه با خوردن درست کنه استری داره بزنم سر